اوکی. سلام به همگی. ما هم الان روی کلاب هاوس لایو هستیم، هم روی یوتیوب لایو هستیم. بن اینجا الان با ما هست. بن هلر یک آتئیست اسرائیلی هست، الان از تل آویو داره با ما صحبت میکنه. اگه میشه بگین روی یوتیوب، اگه میشه بگین صدای منو دارید. Ben, can you say something on Clubhouse so people on YouTube can check whether they have your audio? Yeah, sure. This should be on Clubhouse. Are we good? Yep, perfect. بچه روی یوتیوب بگین به ما صدای بن رو داشتین، صدای من رو داشتین و صدای بن هم داشتین. اوکی. بچه بن یه آتئیست، من اینجا یه آتئیست فعالم هست، یعنی فقط اینجوری نیست که بی خدا باشه. توی اسرائیل یه کانال بی خدایی داره که مردم زنگ میزنن، درباره یه کانال یوتیوب بی خدایی داره به زبان به هیبرو که مردم زنگ میزنن، تماس میگیرن و درباره بی خدایی و درباره عقایدشون و یا عدم عقایدشون رو با هم صحبت میکنن. اینم کانال یوتیوبشون رو من روی یوتیوب رو صفحه نشون میدم. Ben, how do you say in Hebrew the name of your channel, YouTube channel? So in English it's the Atheist Line, and in Hebrew it's called Hakav Ha'ateisti. Hakav Ha'ateisti. Okay, did I say that right? Very Hakav? good. Very okay. good. Very good. That's good. Thank you. And سلام. صدا من هست؟ بله صدات هست. عالی. هم منو مودریتور کن هم بنو. make moderator. عالی. ممنون که گفتی. یه چیزی هم بگم. بن سلام. های بن. Hey. اوکی. یه چیز دیگه هم درباره بن بگم. بن کاندیدای دکترای روانشناسی هست، یه لیسانس در علوم اعصاب و کارشناسی ارشد روانشناسی اجتماعی داره. در حال حاضر هم داره تحقیق میکنه در مورد فرآیندهای تصمیم گیری اخلاقی و روانشناسی نظریه پردازان توطئه، یعنی توی توهم‌های تئوری توطئه هم داره تحقیق میکنه. و یه چیزای دیگه هم اینجا نوشته در مورد تخصصاش که من نمیفهمم اینا چی هستن، ولی حالا توی دیسکریپشن یوتیوب به انگلیسی اینا رو گذاشتم، فارسیشو من نمیدونم چجوری ترجمه کنم. ولی خب شروع کنیم دیگه. نوید اگه هستی کمک هم میتونی بکنی که سوالای یوتیوب و توی کلاب هاوس و کسایی که سوال دارن از بن رو یا اینکه خودت اگه سوالی داری ازش بپرسی به منم بگی. من خودم سوال زیاد دارم، ولی اگه سوالی دیدی بگو که بپرسم از بن، یا اینکه خودت هم سوالی داشتی. اوکی. من کلاب هاوس رو که الان اوکی میکنم، ولی یوتیوب و مارتین هم اومد. یوتیوب رو یه ذره باید بهم زمان بدید. چشم. دست در نکنه. مارتین اگه تو هم تونستی هم یوتیوب رو مانیتور کن، هم کلاب هاوس و سوالایی که دیدی که از بن بپرسین. ولی خودت هم اگه سوال بگین خوبه. صدات یه بار دیگه بگو. صدام چطوره الان؟ صدات خیلی خوب نیست ولی قابل پذیرش. بک‌گراند زیاده. مشکل نداره. اوکی. من خودم سوال از بن زیاد دارم. من اولین سوالی که میخوام از بن بکنم اینه که ازش بپرسم که شرایط تو اسرائیل چجوریه، چون ما برنامه رو قرار بود نیم ساعت پیش شروع بکنیم ولی با تأخیر اتفاق افتاد، به خاطر اینکه الان تو اسرائیل تظاهرات هست علیه حکومت و من از بن الان میخوام سوال بپرسم که و تو ترافیک برای این به خاطر این تظاهرات گیر کرد. برای همین من میخوام اینجوری ازش بپرسم که الان چه خبره، چرا تو اسرائیل تظاهرات و وضعیت سیاسی اسرائیل چجوریه، مخصوصا برای سکولاریستا و آتئیستا. به عنوان یه آتئیست و به عنوان یه سکولاریست نظرش درباره اسرائیل و آینده اسرائیل چیه؟ Okay, hi Ben. Sorry for keeping you waiting for all this time. No, it's fine. Before I ask you any questions, is there anything you want to mention to your Iranian audience right now? Have you ever had an Iranian audience before? I don't think so. I don't think the Iranian audience tunes into the Atheist Line, our show. I adore Persian and how it sounds. I mean, it's a really nice language, in my opinion. I wish I knew more. I think, like as I told you yesterday, I have family, like my descendants are Persian. So I know that some people in my family either speak or understand Persian. But I think it's amazing what you're doing here, and it's an honor to be here with you guys. من قبل از اینکه سلام بپرسم ازش پرسیدم که تا حالا مخاطب ایرانی داشته، میگه نه نداشته. این باعث افتخار براش. زبان فارسی براش یه زبان خیلی زیباییه
و مثل که بن هم اجدادش فکر کنم از طرف your Persian from your ancestors from your grandfather's side. Yeah. از طرف مثل که از طرف پدر بزرگش هم بن اجداد ایرانی داره. بگم اجداد فارسی داره. چون من باید حواسم باشه فارس و ایرانی رو با هم یه جوری صحبت نکنم که اینا انگار یه چیزی هستن. Okay, Ben, so the first question is like, so you were stuck in traffic because of protests in Tel Aviv right now. So can you tell us what's happening? Yeah. So the protests were this time around in Jerusalem. We actually went up to our parliament, right, to our main house of parliament, because of specifically today they're trying to the coalition, right, our current government is trying to pass a few laws which many of us worry might make our liberal democracy much less liberal. Mm-hmm. So wait, you're in Jerusalem or are you in Tel Aviv? I'm in the Tel Aviv area, let's say, but okay. So we actually managed to. It's weekday, right? It's people are working, but many places of work decided to let their employees like take the day off, and to go to Jerusalem, which is an hour drive for some people, just to be able to protest. بن الان توی تل آویوه ولی تظاهرات مثل اینکه تو اورشلیم بوده و تظاهرات به خاطر یک قوانینی هست که این حکومت ائتلاف جدید توی اسرائیل داره سعی میکنه که چی میگن بذاره قانون رو چیکار میکنن مارتین؟ قانون رو نوید یه قانونایی رو بذارن که حکومت چی؟ تبیین میکنن قانون تبیین میکنن و این قانون ها باعث میشه که آینده اسرائیل به شدت یه دموکراسی غیر لیبرال بشه. یعنی do you think liberalism is under threat or democracy is also under threat? I assume it depends on how you define democracy, right? If it's just a matter of people having the power to influence their lives, I would rather focus on the liberal part of it, even though if a regime or peoples were looking to bring down democracy, this would probably be a first step. Okay, so بچه پس قوانینی که الان داره توی اسرائیل تصویب میشه یه خطر بزرگی الان برای لیبرالیسم توی اسرائیل هست و تو آینده هم میتونه خطر بزرگی برای دموکراسی باشه. حالا فرق این دوتا رو ما با هم بررسی میکنیم که چرا اینطوری هست. و الان توی تل آویو چون تظاهرات توی اورشلیم هست خیلی از بیزنس ها خیلی از کارها دارن میذارن که کارمندانشون امروز کار نکنن و بهشون دارن یه روز مرخصی میدن که بتونن پاشن برن از تل آویو پاشن برن اورشلیم که تو تظاهرات شرکت بکنن علیه این حکومت فعلی توی اسرائیل. خیلی الان تظاهرات خیلی مدتی هست که توی اسرائیل به شدت زیاد شده علیه این حکومت. خیلی از لیبرال های اسرائیل احساس خطر دارن میکنن، داره حقوقشون رو دارن از دست میدن و برای همین ما به عنوان آتئیست و سکولاریست و لیبرال ها برای همین میخوام ببینم که جریان چه خبره توی اسرائیل و چرا این اتفاقا داره میفته. Ben, how did this happen? How did Israel go down this path that liberalism is in such a threat right now? Well, I'm not one to talk about the historical context of it, but over the past what is it now, like almost 10 years, so we've had a rather right-wing, rather religious government for most of the past 10 years. And only recently we managed to vote for a government that's more on the liberal side, more on the left-wing side. And it only survived for I think it was 2 years, because it was a rather weak government in terms of how much they could maintain their majority, right? So after 2 years, the government fell. And after the fall of this rather liberal government, we now have in Israel one of the most
religious and far-right extremist governments that we've had in a while. Parties that before could not have been elected because they would have been seen as way too extreme, are now somehow in the mainstream. And due to this newfound power of the more extreme side, right-wing side, they've decided to make some reforms to the let's call it Supreme Court and the Supreme Court's functions and abilities as a balance and checker. Would you say for the most right-wing religious government for a while or ever? Because I've heard ever. I won't go. I'm a scientist, so I don't like very extreme and clear-cut answers that I can't back up. So in a while, yes. In a while, okay. To me, at least, yeah. بن میگه که توی 10 سال اخیر معمولا حکومت‌های اسرائیل راستگرا بودن و دینی بودن، ولی اخیراً توی 2 سال گذشته تونسته بودن که یه دولتی رو بیارن سر کار که نسبتاً لیبرال بود، نسبتاً چپتر از این حکومت‌های قبلی بود، ولی این دولت نباید بگم حکومت، بگم دولت، ولی این دولت ضعیف بود و برای همین شکست خورد و سقوط کرد و جاش الان چیزی اومده، یک دولتی اومده که نسبتاً یکی از دینی ترین و راستگراترین دولت‌هایی که اسرائیل داشت. خب حالا خودش میگه من میگم که یکی از راستگراترین و دینی ترین دولت ها نیست، کلا دینی ترین و راستگراترینه، ولی چون میگه من یک دانشمند هستم، یک کارای علمی میکنم، دوست ندارم مطلق صحبت بکنم، برای همین بن خودش میگه یکی از راستگراترین و دینی ترین دولت ها هست. خب میگه و این باعث شده که حزبایی که قبلاً به شدت افراطی و رادیکال به نظر می رسیدن و جایگاهی تو دولت نداشتن، یعنی قدرتی نداشتن، الان این حزبای به شدت دینی، به شدت راستگرا، به شدت افراطی و به شدت رادیکال، اینا الان دیگه عادی شدن و اینا قدرت رو به دست گرفتن و دارن قوانین رو جوری تغییر میدن که حتی به جایی هم رسیده که بخوان بیان قدرت دیوان عالی رو در اسرائیل تغییر بدن. خب این حالا بحث خیلی مهمیه، بذارین که من درباره اینم یه ذره سوال بکنم. بذارین اینا رو بنویسم، دموکراسی versus تفکیک قوا. من میخوام در 3 تا سوال دارم میخوام بکنم. من میخوام اول ببینم نتیجه این به نظرش چه خواهد شد، یعنی چه چیزهایی در خطره. بعد ازش میپرسم که این موضوع بین دموکراسی لیبرال و دموکراسی که این مطلقه، آیا این فرق بین این مرز بین این دوتا داره تو اسرائیل در خطره و این چرا؟ و این موضوع تفکیک قوا، خب چون که این مجلس اسرائیل که بهش میگن کنست که اسم مجلسشون هست، اینها الان چون یه دولت به شدت دینی کلا تمام مجلس رو گرفته، میخوام ازش بپرسم که اینها چجوری دارن قدرت خودشون رو روی یک قسمت دیگه از حکومت که میشه قوه قضاییه، یعنی ما الان قوه مقننه اسرائیل میخواد بیاد دخالت بکنه تو قوه قضاییش و قدرت قوه قضایی رو محدود بکنه. حالا و این خیلی چیز خطرناکیه که وارد اینم میشیم. ولی قبل از آرمین تو سوالت اینم بپرس که امکان قانونی یه همچین چیزی تو قانون اساسی اسرائیل هست یا نه؟ اصلا یه همچین امکانی، یعنی کاری که دارن میکنن قانونیه یا یعنی میتونه به چه قانونی داشته باشه یا نه؟ Okay, Ben, so first I want to start by painting a picture of what could we be looking into, like how big of a threat this is and what are the consequences are going to be. So when it comes to the current situation in Israel, what are the fears? Like
what can we see? Are we talking about LGBT rights? Are we talking about women's rights? Are we talking about free speech? Are we talking about secularism? Are we talking about children's education? What are the things that we're looking at to be? It's option E, all of the above. I mean, it really is everything, because we have a strange fusion of two different courses of action that this government is taking. One is that they're an ultra-religious government. So that means that women's rights, LGBT rights, our education, secular rights are potentially under threat. That's one part. Now, add that with what's going on in the judicial reform that they're trying to make, where essentially what they're doing is they're making the Supreme Court's ability to defend minorities, to defend human rights. They're weakening the Supreme Court's ability to do that. Merge these two things together, and we get a real. It's only potential danger. It hasn't happened yet, but a real potential danger to all the things that you just said. اوکی. خب بن داره میگه که چون الان این دولت یک دولت بسیار دینی هست، خب و اینها میخوان که علیه حقوق زنها مثلا قوانین رو نصب کنن، علیه حقوق LGBT ها، علیه آزادی بیان، علیه سکولاریسم، و میخوان بیان دخالت بکنن توی آموزش پرورش که مثلا به بچه ها آموزش های دینی بدن، یعنی بیان شستشوی مغزی بکنن بچه ها رو توی مدرسه. حالا اینو نپرسیدم ولی فکر کنم تو ارتش هم میخوان بیان دخالت های بکنن. یه چیز دیگه هم که میتونم بپرسم اینه که این دیندارا توی اسرائیل قشرشون هستن که مفخورن یا حکومت بهشون پول میده که لازم نباشه کار بکنن و فقط بتونن تمام زندگیشون رو برن کتابای دینی بخونن، و چون هیچ کاری هم نمیکنن حکومت پولشون رو میده که فقط این کتابا رو بشن تو خونهشون بخونن. اونم میخوان این حق از دست ندن. آدمایی که دیندار هستن، دیندارای ارتدوکس هستن، کسایی هستن که میتونن انجام وظیفه تو ارتش نکنن، با اینکه برای بقیه اجباریه. از این حقوقشون میخوان، از این، حالا من اونا بهش میگن حقوق، من بهش میگم امتیاز بیخود، از این امتیازاشون میخوان دفاع بکنن. میگه حالا با توجه به اینکه الان این دولت به شدت دینیه و به شدت راستگراست و همه این ارزش ها و این حقوق ها میخواد مبارزه بکنه، اینو در نظر بگیرید و اینو ترکیبش بکنید با اینکه اینا میخوان برن تو دیوان عالی و نقش دیوان عالی رو محدود بکنن، جوری که به خاطر اینکه خیلی از این کارهایی که اینا میخوان بکنن الان اجازهش رو ندارن، چون قوه قضاییه جلوی قوه مقننه رو میگیره، به خاطر اینکه بسیاری از این کارهایی که میخوان اینا بکنن غیر قانونیه و دیوان عالی اسرائیل میتونه بیاد اینا رو محدود بکنه که این قوانین رو تصویب نکنن. برای همین الان کاری که مجلس اسرائیل میخواد بکنه اینه که بیاد و محدود بکنه این کاری رو، محدود بکنه محدودیت هایی رو که دیوان عالی میتونه بر روی مجلس بذاره. و Ben, I've heard that they wanted to make it so that if they pass a law by 61%, it doesn't even matter if it has to be passed, even if the Supreme Court is against it. Is that correct? Yeah, to the best of my understanding, I'm not the utmost expert on this, but to the best of my understanding, I understood it the same way that you did, in that they want to make a bypass law. Now, so we know that the Supreme Court is its function is in the checks and balances, right, of the government, and makes sure that the government can't make any laws. I mean, the parliament can't make any laws that infringe on individual rights and then they deny the tyranny of the majority. So now the Supreme Court, up until now, it hasn't done that. It hasn't stopped laws too many times since, I mean, the 1990s. I think it was like 20 or something laws were stopped due to some of these human rights infringements. So now they want to have this bypass law, which means that, let's say everyone passes, the majority in the parliament passes a law, and the Supreme Court says this is inhumane, right? This is against human rights. Then all they need to do is get another popular vote of at least, the talk in the beginning was 61, but now it's, I think maybe they've like
63, 64 out of 120 parliament members need to vote on it again. Yeah, it's 64, 62, 64 out of 120. So it's a little bit more than 50% need to vote on it again. And then the law is passed anyway. And me and you can both appreciate how that just goes against our ability to protect minorities in this country. ببینید توی یک دموکراسی لیبرال یه دموکراسی هست که محدودیت هایی داره برای اکثریت. خب ما دموکراسی مطلق نداریم. دموکراسی مطلق یعنی که اکثریت هر چی بگه میشه. به این میگن دیکتاتوری اکثریت. خب ولی به این میگن و این فقط توی یک دموکراسی مطلق اتفاق میفته. دموکراسی لیبرال یه نوعی از دموکراسی هست که اکثریت میتونن تعیین بکنن که چه قوانینی تصویب میشه، ولی یه محدودیت های وجود داره. محدودیت هاش چیه؟ محدودیت هاش حقوق بشره و حقوق ایندیویژوال، حقوقای افراد، حقوقای فردی. خب و برای همین الان شما یه قوه مقننه دارین که باید نماینده اکثریته، ولی یه قوه قضاییه هم دارین که میاد مراقب این هست که اکثریت یه سری چیزا رو تحمیل به اقلیت نکنه و میاد از حقوق اقلیت ها دفاع میکنه. حالا که توی اسرائیل اکثریت یعنی رأی مردم یک حکومت به شدت دینی رو آورده، اینها میخوان بیان عقاید دینی و مذهبی خودشون رو تحمیل بکنن روی اقلیت LGBT ها، روی اقلیت های سکولار ها، بیدین ها ولی الان قوه قضاییه جلوشون وایساده. برای همین کاری که میخوان بکنن اینه که یک بایپاس بذارن، یک دور بزنن این محدودیت ها و بیان بگن که یه چیزی رو تصویب بکنن که اگه مجلس به هر چیزی یه ذره نزدیک بالای 51%، 51%، حالا اینو دارن بحث میکنن که چقدر باشه، اگه بالای این رأی داد، خب حتی اگه قوه قضایی یعنی دیوان عالی نتونه بیاد جلوشو بگیره، یعنی هر چی که مجلس میگه بشه، یعنی کاملا اون چیزی رو که ما بهش میگیم دموکراسی لیبرالیسم از بین میره، چون شما دیگه محدودیت های حقوق بشری نخواهید داشت. خب حالا من یه سوال میکنم از بن که این آیا احتمالش هست یه همچین اتفاقی بیفته؟ چون این فاجعه است اگه این اتفاق بیفته. Ben, how likely is it that such a thing would pass? Well, I don't know if I could tell you how likely it is. It seems to be going that way. So today it passed a few of the first steps needed to pass these changes. So I can't tell you for sure how likely it is to pass in the end, because today, due to public and political pressure, they've started maybe looking into some form of discussion between the opposition and the coalition to try to achieve a less drastic reform. But it is a real danger. We wouldn't be out in the streets every week. People are going to the streets it has been every Saturday, but this time it was midday for nothing. This is a real threat. بن داره میگه که احتمالش زیاده. الان داره یه بحثای مذاکراتی انجام میشه بین این حزب، این ائتلاف از احزابی که الان تو قدرته، بین و حزبای مخالف، حزبای اپوزیشن، خب اپوزیسیون، که اینو انقدر افراطیش نکنن، مثل که شاید این عدده رو عوض بکنن و اینا. میگه ولی این احتمالش اونقدر زیاد هست که انقدر مردم دارن تظاهرات میکنن. میگه ما انقدر نمی اومدیم هر روز تو خیابون علیه همچین اقدامی بیایم تظاهرات بکنیم اگه این یه خطر بزرگ برای اسرائیل نبود. حالا من یه چیزی به شما بگم، من یه بحثی داشتم توی برنامه انگلیسیمون با یه اسرائیلی دیگه که اون به من گفته که اصلا هیچ امیدی، اون میگفت هیچ امیدی برای نداره، یعنی اون فکر میکنه این چیزا داره تصویب میشه. حالا ولی خواهیم دید خب که چقدر احتمالش هست. این احتمال رو این که تو قانون اساسی همچین چیزی ممکنه اصلا پرسیدی ازش؟ اینم الان میپرسم. Ben, wouldn't this be against the Constitution of Israel? Well, Israel doesn't have a constitution. Israel doesn't have a constitution,
It might be due to us being a very young country. Again, I'm not an expert on law. We don't have a constitution. We have what we'd call maybe foundational laws. Let's see how it's called in on Wikipedia. In Hebrew, it's called Chokei Yesod. In English, it's called basic law. We have basic laws which act as like very stricter laws, right? That can't be undone with a regular majority. So those are the guiding principles that, along with our Declaration of Independence, are the guiding principles of our judicial system. And no, I think that the way that they're currently phrased, I don't think there's anything that can stop them from being put into law, these new reforms. میگه که اسرائیل قانون اساسی نداره و به این دلیل ممکنه اسرائیل قانون اساسی نداره برای اینکه یک کشور جوانی هست و میگه که ما به جای قانون اساسی یک قوانین پایه‌ای داریم که سفت و سخت‌ترن و به راحتی شما نمیتونین عوضشون بکنید و این قوانین پایه‌ای سفت و سخت‌تر مثل یک راهنمایی کار میکنن که همه چی مثلا بر اساس اونا هست. میگه ولی چیزی نداریم که یعنی اینجوری نیست که نشه اینا رو عوض کرد. برای همین این قوانین پایه‌ای رو میشه عوض کرد. اینجوری نیست که نشه عوضشون کرد. جواب تو گرفتی؟ چیزای بریتانیا است دیگه تقریبا. نوید ببخشید هم دوستان مدیریتور هم دوستانی که پایین هستن من خواهش میکنم اون خیلی اشتراکش کمه. دوستان اصلا فکر نکنید هر کی آرمین و فالو داره میبینه. درسته که میاد توی هالویش ولی میره اون پایینا وقتی اشتراک پایینه. خواهش میکنم هم قاسم و نوید خودمون هم دوستان پایین یه اشتراک بذارن، چند ثانیه زمان میبره. سپاسگزارم. اوکی. من یه سوالی درباره تفکیک قوا از بن میپرسم. So Ben, the way I understand it, we have understood ever since the Age of Enlightenment in Western Europe that the proper way to do democracy is by doing the separations of powers in government, right? So you have a judicial branch and you have a executive branch and you have a legislative branch, and you have really some very thick walls between these, and you keep them independent so that, and that's how you guarantee that there's not too much power within one branch of the government, so that and this competition and this separation of power makes sure that the people always have the upper hand over their government, right? And for you to remove this barrier between two of these branches right now, which is in Israel, it's the legislative branch and the judiciary branch, as they're trying to do. It's basically breaks apart. Like this whole idea started with Montesquieu, right? But to remove this barrier, to remove this wall, is basically going against the very foundations of how we understand what a successful democracy looks like. And that's why this is such a major existential threat to Israel's democracy, because it's targeting that very foundation of how it's supposed to operate. Is that your understanding? Yeah, precisely that. To their let's say credit, I don't know, when they talk about it, they view the people who promote this law, this reform, they view it actually as strengthening democracy. But it depends on your concept of democracy. To them, what this does is it gives more power to the people who voted for the government, right? The people who won the democratic game get more power, right? They won in the elections, which is the major democratic tool. So now they should be able to do what they want to do, right? This is the people's, the will of the people. So in their mind, the Supreme Court shouldn't be meddling with things like this, because power to the people, not to the judges, right? That's democracy in quotation marks. So
This is, in my opinion, a misunderstanding by average people that they can't distinguish between the proper way of doing democracy and having more democracy, right? So democracy is done properly when it's limited. So, but because people think if you're pro-democracy, so the more you have the democratic element, the better it would be. But that's not how it works. Actually, a limited democracy, because a democracy where the majority always has its way, it's a democracy that the majority could decide to bring slavery back, for example, or to, I don't know, and you could have in Germany back in World War II, you could have, I don't know, having genocide. You could get people to approve genocide, right? So, so good kind of democracy is a limit. نه من میخوام باشه میخوام ترکیب بکنم با همینا رو. So is that your understanding as well, that this is a confusion that people have between the right type of democracy and having more democracy? Yeah, in a sense, it's a misunderstanding in my view of the importance of a democracy being a liberal one and not just the people's voice. And the thing is, let me give you the irony of this whole situation. If this is my opinion, right? If what they want to say... Wait, keep that in mind, because I will forget everything you said. Let me just translate what we have said so far, and then we'll get to that. خب ببین بچه، ما توی از بعد از عصر روشنگری، درسته؟ Age of Enlightenment میشه عصر روشنگری، درسته؟ تو اروپای غربی به خاطر آقای مونتسکیو ما یاد گرفتیم که این دموکراسی یک ارزشه، ولی نحوه برقراری دموکراسی نحوه‌های مختلفی داریم و بعضیش کار میکنه، بعضیش کار نمیکنه. خب یعنی نمیشه ما فقط بگیم دموکراسی میخوایم. اجرای دموکراسی بعضیش شکست میخوره و اجرای دموکراسی، شما دموکراسی بخواین اگه اجراش درست نتونین بکنین شکست میخوره دموکراسی شما. خب ما از زمان آقای مونتسکیو به بعد یاد گرفتیم که دموکراسی وقتی کار میکنه که ما تفکیک قوا داشته باشیم. اینکه الان توی کشورها میبینین که همه کشورهایی که دموکراتیک هستن میان 3 تا قوه دارن، این 3 تا قوه رو ما از کجا فکر می‌کنین یاد گرفتیم؟ این 3 تا قوه رو از آقای مونتسکیو یاد گرفتیم که تفکیک قوا بکنیم که همه قدرت توی یه قسمتی از حکومت جمع نشه و حکومت قدرتش تفکیک بشه و به جای اینکه غیر متمرکز باشه، تمرکز قدرت رو تو حکومت کاهش بدیم. وقتی شما تمرکز قدرت رو توی حکومت کاهش میدین، قدرت مردم رو نسبت به حکومت افزایش میدین. برای همین مثلا توی ایران این تفکیک قوای ظاهری داریم و تمرکز قدرت روی رهبر و سپاه، درسته؟ و تمرکز قدرت رو داریم به خاطر اینکه اون تفکیک قوای ظاهریه. شما اگه میخواین مردم قدرتشون نسبت به حکومتشون زیاد بشه، این تفکیک قوا رو بعد انجام بدین که قدرت تمرکز نشه. حالا توی اسرائیل اتفاقی که داره میفته، این موضوعی نیست که فقط دیندارا و راستگراها دارن میان حقوق LGBT یا زنها، اقلیت‌های عرب اسرائیلی، سکولاریست ها، آتئیست ها، حقوق اینا رو میخوان بیان ازشون بگیرن. موضوع اینه که اصلا اصل یک دموکراسی موفق رو دارن میان از پایه هدف میگیرن، برای اینکه این اصل تفکیک قوا رو دارن میان از بین میبرن، به خاطر اینکه الان قوه چی میگن مقننه داره میخواد بیاد و چیزهایی رو که میخواد رو تحمیل بکنه بر روی قوه قضاییه. یعنی این دیواری که باید وجود داشته باشه بین قوه قضاییه و قوه مقننه، میخوان این دیواره رو از بین ببرن. و این فقط موضوع حقوق ها نیست، این کلا اصل روش دموکراسی رو روش دموکراسی موفق از بین میبره. حالا این دیندارا، این راستگراها یک نحوه، یه پروپاگاندای خوبی دارن برای اینکه بیان این عقیدهشون و این کارهایی رو که میخوان بکنن رو به مردم بفروشن. روش تبلیغشون چیه؟ میگن آقا جان مگه دموکراسی خوب نیست؟ خب مردم رأی دادن به ما الان بردیم و ما میخوایم امیال مردم و چیزهایی رو که مردم میخوان، اسرائیلیا میخوان بیام اجرا بکنیم. این قوه قضاییه دیوان عالی نمیذاره.
پس این چه دموکراسی شده که مردم رأی دادن و یک سری قوانین رو میخوان و قوه قضاییه جلوی مردم رو گرفته، ما صدای مردمیم و دادگاه وایساده جلوی صدای مردم. اگه شما دموکراسی میخواین این دست ما رو باز بکنین که ما رأی آوردیم، خواست مردم رو بتونیم بیام اجرا بکنیم. این و این حرفشون خیلی یعنی پروپاگاندای خیلی خوبیه. مگه شما دارین میگیم ما دموکراسی رو داریم تهدید میکنیم؟ نه، اتفاقا شما این که دارین دموکراسی رو تهدید میکنین. ما رأی آوردیم، میخوایم این قوانین رو اجرا بکنیم، شما نمیذارید. برای همین ما با محدود کردن قدرت دیوان عالی داریم میذاریم که رأی مردم اجرا بشه. اینا دارن سوء استفاده میکنن از برداشت‌های سطحی مردم. خب مردم فکر میکنن دموکراسی خوب یعنی هر چی که اکثریت میخواد باید بشه. یعنی ما وقتی که داریم میگیم لیبرال دموکراسی، قسمت لیبرال دموکراسی با قسمت دموکراسی لیبرال دموکراسی تناقض داره. این دو تا چیز دارن همدیگه رو محدود میکنن. خب یعنی لیبرال دموکراسی، لیبرالیسم تضاد داره با دموکراسی. ما وقتی میگیم لیبرال دموکراسی یعنی دموکراسی که محدود شده. برای همین دموکراسی که بهترین نوع دموکراسیه، دموکراسی مطلق نیست، دموکراسی محدود شده است. ولی کسایی که اینو نمیدونن وقتی میان میگن ما طرفدار دموکراسی هستیم، میگن اگه دموکراسی خوبه پس هر چی دموکراسی بیشتر باشه بهتره و اون وقت دارن میان تبلیغ یه دیکتاتوری اکثریت میکنن. در صورتی که ما باید یاد بدیم که دموکراسی خوبه به این معنی نیست که المنت اون عنصر دموکراسی رو ما حد اکثر بکنیم لزوما خوبه. عنصر دموکراسیش در یه حد خوبه و ما دموکراسی مطلق نمیخوام، ما لیبرال دموکراسی میخوام. اگه مردم اسرائیل مثلا آگاه بودن از فرق بین دموکراسی مطلق و لیبرال دموکراسی، این حرف، این پروپاگاندای این دیندارا که آقا ما خودمون طرفدار دموکراسی هستیم براش جوابای بهتری داشتن و میتونستن جلوی همچین پروپاگاندایی رو بگیرن. و برای همین ما هم باید این چیزا رو یاد بگیریم. ما فردا براندازی اگه آگاه نباشیم از این نحوه این آگاهی سیاسی رو نداشته باشیم که ما از دموکراسی مطلق دفاع نمی‌کنیم، ما از لیبرال دموکراسی دفاع نمی‌کنیم، فردا یه حزب میتونه بیاد ادعا بکنه که آقا ما داریم حرف مردم دیگه، شما چرا دارین محدود می‌کنین مردم ما رو؟ اون موقع ما به عنوان یک شهروندای آگاه جوابشون رو داریم که این همچین بلایی سر ما نیاد، یه همچین کلاهی سر ما نتونن بذارن. اوکی؟ بچه من میخوام برم سراغ بحثای ایران و اسرائیل، ولی سوالاتتون رو بپرسین قبل سوال. اگه درباره این موضوع سوالایی دارین بپرسید. سوال از یوتیوب 2 تا سوال بپرسم. یکی پرسیده آیا به نظر بن این که مردم تمایل دارن به راستای افراطی به خاطر خطر ترس از جنگ یا به خاطر بحران‌های مختلف به اینا پناه بردن، یا اینکه نه این راست افراطی یه دلیل دیگه ای داره؟ یعنی خطر جنگ چقدر اهمیت داره توی رأی مردم به راستا؟ من فکر کنم جوابی رو که من میدونم فکر میکنم هست به خاطر این بوده که اعراب اسرائیلی یه سری خشونت، بعضیاشون یه سری خشونت‌هایی کرده بودن و یه سری تظاهراتی کرده بودن که خیلی از اسرائیلی‌ها انقدر نگران عدم امنیت شدن و این باعث شد که این راستگراها رأی بیارن. ولی ازش میپرسم Ben, people in the live chat are asking if these right-leaning parties manage to get this powerful and get elected because of people's fear of war, did that have an influence or was it something else? So from the way I see things, it seems so. A lot of people who aren't necessarily religious still vote for ultra-religious parties for some of them, right? Our ultra-religious parties could be divided into two. We have the Orthodox ultra-religious parties, and then there's the Ashkenazi and the Sephardic Orthodox parties, and then we have the Zionist ultra-nationalist religious parties. Wait, these ones are the ones. Can you repeat that? Or you had the ultra-Orthodox, right? And then you had ultra-Orthodox Ashkenazis, and then you had the Zionist. So in the ultra-Orthodox, there are two parties, the Ashkenazi and Sephardic, right? Okay. Those two are under ultra-Orthodox. They represent different communities. And then we have the ultra-nationalist Zionist, more messianic type ultra-religious parties. These are the ones that get voted for by non-religious people
because they claim that they'll bring back security and they'll hit hard on terrorism. They fan the flames of fear much more than any other party. Okay. In my opinion. And okay, is it the fear of war with the Palestinians or terrorist activities within Israel or war with Iran? Which one of these are the main one? So what I usually see when I watch propaganda in the news is the main political party of the government, which is the Likud, right? Benjamin Netanyahu is the prime minister of the Likud. Mm-hmm. He usually talks about Iran. That's his usual shtick. Mm-hmm. The ultra religious Zionist right-wing movements, I'm saying Zionist, but like we're all the parties in Israel, most of them are Zionists. So that's not the bad part. The bad part is the ultra religious Messianic part. So the Messianic parties, they usually fan the flames of terror here at home, right? The whole Israel-Palestinian conflict. Okay, and my understanding was one reason why people got so afraid was because the Israeli Arabs who came out and were protesting, and there were some violence as well. That started a lot of people worrying about security. Is that correct? Definitely. That contributed to it. Mm-hmm. These things tend to be cyclic in terms that, like, each time something goes on in Gaza, we retaliate, and then things start to heat up in the West Bank, and then we retaliate, and then things start to heat up in Gaza, and then we retaliate. So it's cycles that keep on happening. Okay, so it's a cycle of violence, basically, and pretty much. Yeah, okay. And so wait, so the ultra nationalist religious, when you said they're messianic, you basically they're waiting for the end of times, or is that what that means? Like, I guess they differ in their eschatology to a certain degree. I won't. I don't know how they perceive that, but they usually have a strong and firm belief in a complete. It's called like the whole of Israel, of biblical Israel, which is a pretty large piece of land. It's from the Nile to somewhere in Iraq, I think, but. Does it include Iraq? I don't think so. I don't want to say something that I'm not going to be accurate on, but the main point here is that of the political parties in Israel, these ones are usually against the two-state solution, whereas the Likud has shown, which is the main right-wing political party, has shown some signs of being pro this solution during its history. These political parties are the ones that say, no, there is a state of Israel, and anyone else who wants to live here has to follow our rules. There's no such thing as two states. Okay, I'm using Wikipedia to get the Farsi of some of the things you just said. How do you refer to the two-state? I'm just trying to say, use Wikipedia to see how to refer to the two-state solution in Persian, because Google Translate does a horrible Charedo Kishwari. Yeah, okay, got Let's see it. Hold on. Did you find it? Yeah, I found it. Yeah. Okay, I'm gonna now translate this. Okay, ببینید توی اسرائیل این حزبا و گروه‌های دینی و راستگرا نوع‌های مختلفی دارن. خب مثلا اولترا ارتودکس هستن که بعضیشون اشکنازی هستن. From ultra orthodox you said Ashkenazi and Sephardic, right? Sephardic. So the Ashkenazi come from certain parts of Europe, like Poland and Russia and all that, and the Sephardic are one of the more. Sephardic, okay. که اون ultra orthodox هاشون هستن اشکنازی هستن یا سفاراتیک هستن، خب ولی یه نوع گروه‌های دینی دیگه داریم که چیز هستن ultra nationalist religious messianic هستن که میشه ملیگرایان افراطی دینی موعود باور. البته همشون یعنی آخر زمانی مثلا فکر کنم مثل رائفی پورایشون هستن. آره اینا یه حزبی رو نظر بگیرین که انگار همشون رائفی پوریه. خب
و اینا بهشون میگن ultra nationalist religious messianic Zionist party. اینا حزبای خودشونو دارن و حزب اصلی راستگرا هم که الان دیگه به نظر کمتر راستگرا میاد نسبتاً، بزرگترین حزب تو اسرائیل حزب لکوده که آقای نتانیاهو هم رئیس این حزبه. ولی قبلا آقای این لکود، آقای نتانیاهو با اینکه راستگرا هست، معمولا نسبت به حزبای دیگه وقتی که حکومت راستگرا میشد وسط قرار میگرفت، یعنی هم راستش حزبای بود هم چپش حزبای بود. الان ائتلاف جدیدی که این دولت رو تشکیل میده انقدر راستگرا هست که حزب لکود آقای نتانیاهو نسبت به همه بقیه حزبایی که توی این ائتلاف هست چپه. یعنی حزبی رو که ما به عنوان یک حزب راستگرا یا لکود معمولا بهش حمله میکردیم و نقد میکردیم ازش، الان باید دست به دامن آقای نتانیاهو و حزب لکود بشیم که یه مقدار اینا رو جلوی این حزبای به شدت راستی که الان توی این ائتلاف باهاشون هست و یه مقدار جلوشون رو بگیره، چون اونا واقعا نسبت به لکود راست‌ترن. خب حالا موضوع اینه که آقای نتانیاهو و حزب لکود معمولا برای ایجاد ترس، برای استفاده از ترس برای رأی آوردن، معمولا نتانیاهو از ایران استفاده میکنه. یعنی این طبل ایران قراره بیاد به ما حمله بکنه، طبلیه که آقای نتانیاهو خیلی روش میزنه و این برای محبوبیت و برای رأی آوردن ترس از ایران رو آقای نتانیاهو استفاده میکنه. ولی این حزبای اولترا ارتدوکس که الان قسمت عمده ای از این ائتلاف هستن، اینا برای ترس و برای رأی آوردن مسائل امنیتی داخلی اسرائیل رو بیشتر ازش استفاده میکنن. یعنی به جای اینکه همش ایران بکنن، ترس از این که تو خود اسرائیل اعراب بیان حمله بکنن، بیان باعث ایجاد عدم امنیت بشن، این رو میان بهونه میکنن و میان میگن که ما امنیت میاریم، ما از شما محافظت میکنیم، ما نمیذاریم این اعراب فلان بکنن، بهمان بکنن و اینجور چیزا. و این اتفاقا یه دلیلی هم که الان این حزبا خیلی محبوب شدن، به خاطر اینکه فکر کنم 1 سال یا 2 سال پیش یه تظاهراتی اتفاق افتاد توی اعراب توی اسرائیل و یه خشونت‌هایی هم اتفاق افتاد. یعنی اعراب اسرائیلی، نه فلسطینیان ها، اعراب اسرائیلی یه سری اسرائیلی رو کشتن کلا تو خیابونای چیز بود و این باعث شد که اسرائیلی‌ها خیلی احساس عدم امنیت بکنن و این حزبای اولترا ارتدوکس اومدن کلی از این استفاده کردن و میان گفتن که ما امنیت رو به اسرائیل برمیگردونیم و این باعث شد که اینا محبوب تر بشن. حالا من درباره همین یه سوال میکنم، چون من چیزی رو که میدونم اینه که یکی از رئیس پلیس اسرائیل الان یه کسی شده که به شدت نژاد ستیز علیه اعراب و این خودش هم فکر کنم یه موقع دستگیر شده بوده به خاطری که خودش تروریست حساب میشده. حالا ازش میپرسم. Ben, my understanding is that the current head of police in Israel is a racist person who was arrested once himself for terrorism charges. Is that correct? Well, we have a few politicians in the current government who were either convicted of crimes or are on trial, including Benjamin Netanyahu, which is our prime minister. He's on trial now, including Aryeh Deri. He's the leader of the Sephardic ultra-Orthodox party. He was already convicted back in the past, and now he's back at it. And yes, two far-right nationalist extremist politicians, Bezalel Smotrich and Itamar Ben-Gvir. These two were at least taken into custody in the past. They were arrested in the past for being, let's say, very extreme settlers. And he's not the head of police. He is the now they call it the Minister of National Security. So he is in charge of national security. Under national security is the police also. Wait, so what was he exactly taken into custody for?
I don't remember Itamar Ben-Gvir. I really don't remember. He's a lawyer, like in profession. I don't remember what he was taken into custody for exactly, so I don't want to mislead you. But he is one of those people that I told you in the beginning of our conversation that they used to be, in Hebrew we say muktzeh. It means someone that we don't accept into the Overton window, into what is legitimate to talk about. That used to be him in the past. No one would dream of having him be in our parliament and in our government 5 years ago, 10 years ago, and now he's in it. He's also, if it interests your audience, he is a follower, let's say a spiritual descendant of Rabbi Meir Kahane. If anyone knows him, he was, well, to your audience, if they want to read more on the spiritual forefathers of our current ultra right movement, it's Meir Kahane is one of the founding figures. Okay. من میگه که کلا توی این ائتلاف که الان داره دولت رو تشکیل داده چندین سیاستمدارای متعددی هستن که سابقه قانونی دارن، حتی از خود آقای نتانیاهو که الان دادگاهی شده تا چندین نفر دیگه. یعنی الان وزیرا و این حکومت کلا مشکلات کسایی که سران این دولت هستن توی خود اسرائیل سابقه یعنی جرم و اینا، دستگیری و جرم و دادگاهی و اینا چندین تا هستن که اینو دارن. ولی این کسی رو که من دارم بهش اشاره میکردم که خیلی هم شخص مهمی خواهد بود توی اخبار اسرائیل تا چندین سال دیگه، اسمش هست آقای بن-گویر، که آقای بن-گویر رئیس پلیس نیست، مثلا که ایشون وزیر امنیت داخلی هن، امنیت ملی هن و پلیس زیر این وزارته. یعنی به طور غیر مستقیم پلیس زیر دست ایشون هست، ولی چون که ولی خودش وزیر امنیت ملیه. و این میگه خودش، این شخص هم یه بار خود اسرائیل به خاطر یه چیزایی که من دقیقا نمیدونم دستگیر شده بوده، ولی به خاطر همین کارهای افراطی که میکرده علیه عرب و فلسطینیانا بوده، ولی خود اسرائیل این شخص رو یه بار دستگیر کرده بوده. و این یه شخصی بوده که انقدر نجات ستیزه و انقدر افراطیه که در همین چند سال گذشته تو اسرائیل اصلا غیر قابل تصور بود که یه همچین کسی نقش داشته باشه تو حکومت اسرائیل. یعنی در این حد، یعنی برای خود اسرائیلی‌ها انقدر این شخص افراطیه که اصلا تصور این که این یه همچین کسی بیاد یه همچین نقشی داشته باشه اگه از اسرائیلی‌ها میپرسیدی براشون غیر ممکن به نظر میرسید. خارج از اون اوورتون، اون اوورتون ویندو، نمیدونم این به فارسی چی میشه. خب خارج از اون قسمت قابل قبول سیاسته، یعنی از اون انقدر از اون مرزها رد شده که کسی ایشون اصلا جدی نمیگیره. خب ولی الان به شدت الان یکی از مهمترین سیاستمدارای اسرائیل شده. بن گفت اینا تو خوابشون هم نمیدیدن. حالا یه سری چیزا هم درباره عقاید دینی این گفت که حالا اون یه مقدار تخصصی تر میشه که میخوام وارد اون فعلا نشم. نوید سوالای دیگه داری که بپرسی که اینکه برم توی بحث ایران؟ نوید، قاسم، مارتین. اوکی. بذار من خواهم سوال بکنم. یکی از دوستان پرسیده که به نظر بن نتیجه این حرکت، این تغییر، نتیجه اجتماعی چی میتونه باشه؟ اوکی. خب اینا رو what are your guesses on how تقریبا جواب داره. Okay. What are your guesses on what the eventual outcome of all of this is going to be? This is audience. My guess, I really don't have an educated guess to make here. I can tell you what my hopes are. I can't tell you really my guesses. My hopes are that it won't pass somehow. Someone will sober up and that it won't pass. I don't have an educated guess to give you. All I can say is that things are going according to their plan up until now. So if we continue this linear trend,
then it might pass. But I really can't tell you how likely it is to pass. میگه که من نمیتونم خودم پیش بینی بکنم ولی میتونم بهتون بگم تا حالا همه چیز اونجوری پیش رفته که اینا میخواستن. یعنی اینایی که این دولت دینی که الان اومده سر کار فعلا همه چیز بر اساس امیال اونا داره پیش رفته، ولی خودش نمیتونه پیش بینی بکنه که آیا همینجوری ادامه پیدا میکنه، ولی امیدش رو میتونه بگه. امیدش اینه که یه کسی بیدار شه و جلوی اینا رو بگیره و این قانونایی که اینا میخوان تصویب بکنن تصویب نشه. بذار اینجوری بپرسم، بگم اگه همینجوری پیش بریم و بر اساس امیال همین حزبای راستگر رو همینجوری پیش بریم و کسی جلوشون نتونه بگیره، اون وقت چی میشه؟ Ben, what do you think will happen if they continue winning and if they continue having things their way? So you can't predict whether or not that would happen. But if we assume that happens, then what would be the consequences? Yeah, well, there, as I told you, I think yesterday in our conversation, one example. Let's put aside like the big stuff about abortions, right, and all that. Abortions or LGBT rights. One of the many laws put on the table by the sides was one by Aryeh Deri's party, the Sephardic ultra-Orthodox party, which said that someone who, let's say, infringes upon the religious sensibilities of the worshippers in the Western Wall might face a sentence, I think it was a half-a-year prison sentence or a very big fee. Now, this doesn't, in response to this, in reaction to this, someone went to the Western Wall, a woman went to the Western Wall wearing only a bra and underwear. Whoa. Well, yeah, it happened recently. But that's extreme. What the law says is infringes upon religious sensibilities, which means that if a woman wants to go to the Western Wall, which is already separated, and wants to wear a yarmulke, right, a kippah, which is the Hebrew, the Jewish holy accessory, wants to wear a kippah or wants to put on the tefillin, as I said yesterday, the boxes that we put on the head and on the hand, she might be arrested for it, right? And this stuff is monstrous. Okay. بچه من یه چیزی هم یادم رفتم میگم، من بنو خودم تو تلاویو باهاش آشنا شدم. خب حالا چیزی که الان اینجا داره میگه، یه چیزی دیگه هم یادم رفت بگم، اینه که توی یکی از حقوقی هم که الان تهدید داره میشه، حق سخت جنین زنا هست. اون حق هم میتونه ازش بگیرن. مثالایی که زدیم بهتون همون حقوق همجنسگرایان و ترنس ها و سخت جنین، حقوق زنان، حقوق آموزش دین در مدرسه این اجباری میشه، حقوق اعراب و سکولاریست ها، اینا رو همه رو گفته بودیم. ولی الان اینجا خواست یه مثال برامون بزنه از چیزی که شاید براتون واضح، بهتر براتون واضح بشه که چه اتفاقاتی، چه پیشنهادایی دارن میکنن. یکی از این حزب‌ها یه قانونی رو که میخواد تصویب بکنه اینه که توی این دیواره چیه بهش میگن؟ You're talking about the Wailing Wall. دیوار ندبه. چی؟ Yeah. دیواره چی نوید؟ دیوار ندبه. I don't know how to say that in Persian. Okay. ببینید من توی وقتی که رفتم اورشلیم خودم، این دیوار ندبه که میرفتین اونجا خیلی حساسیت ها زیاد بود. اینکه من خودم رفتم اونجا کنار دیوار ندبه دستم زدم، این که پای چیزا رو یهودی‌ها رو رو سرم باید میذاشتم، اگه نمیذاشتم نمیتونستم برم کنار اون دیواره. خب و باید کلا شرایطی وجود داره که شما بتونید برید اونجا. یکی از محدودیتاش اینه که women can't go to the wall, right? Like they can't go and pray at the wall. They can. Currently, they can go pray at the wall. It's just separated. Okay. There's a section for men, a section for women. But the religious people think that the women shouldn't go at all, right? Is that their belief? I'm not sure that's their belief. So in synagogues, most doesn't have to be Orthodox. Regular synagogues, the men and women are separated, but they both pray, right? It's just that the men are where the Torah scrolls are maintained. So it's a similar thing in the Western Wall, although in the Western Wall, honestly,
we both pray to the same wall. It's just there's a separation. خب به کنار این دیوار الان زنون مردونش کردن. خب یعنی مردا با یه جا دعا میکنن، زنان یه جا دعا میکنن و شما یه محدودیت هایی هم برای زنها هست. So the sensibilities will get attacked if the women go to the men's section. Is that what they say about the sensibilities or no? No, so it could be any expression of non-Orthodox Judaism, right? So it could be someone going with a kippah or with the tefillin, but I said the boxes that we put on the head and on our arms. Without or being dressed. It doesn't have to be underwear and bra, right? Yeah. I can imagine that someone coming dressed with a slightly shorter skirt or maybe an opening here. Are women allowed to put the kippah on or put the cube on their forehead or the whole cube? So according to Orthodox Judaism, no. And that would be if they go with the cube on their forehead, they could get arrested, for example, if this law gets passed. If this law gets passed, I can see a world where it can be interpreted as that, yes. Okay. خب مثلا شما مردها میتونن مثلا این کپا رو بذارن رو سرشون یا یه چیزی هست، یک مکعب سیاهی هست که مردها، منم اونجا حتی یه ویدیو دارم که برام اینو دور دستم بستن. خب یه مکعب سیاه هست که روی شما رو دور دستتون میبندین یا میذارین روی پیشونیتون، خب و با تناب با یه چیزی دور سرتون رو میبندن. خب این فقط برای مردا هست، زنها اجازه ندارن این کارو بکنن. خب این قانونی که داره تصویب میشه، برای اینکه بعضی از زنها، من مثلا دیدم سارا سیلورمن و زنای دیگه که یهودی هستن و برای حقوق زنها مبارزه میکنن، میگن این تبعیضه که مردم میتونن این کارا رو بکنن، زنها این کارا نمیتونن بکنن و الان یه جنگی هست برای حقوق زنها اینا سر این موضوع بغل این دیوار، سر بین زنها، بین فمینیستا و این دینی ها خیلی دعواها بعضی موقع زیاد میشه. حالا میخواین قانونی تصویب بکنن که اگه کنار این دیوار شما بی احترامی بکنید به عقاید دینی اینا، شما رو میتونن دستگیر بکنن و گفتش که 1 سال و نیم میتونین برین زندان. گفت 1 سال و نیم فکر کنم. You said that you just say yes or no, a year and a half prison? A year and a half, that's what you said, right? No, so I think it was half a year. Don't take me my word, but it was something like that. برای یه مدتی شما میتونین بری زندان یا اینکه بهتون یه جریمه بدن به خاطر اینکه شما مثلا بی احترامی کردین به عقاید این یهودیا و برای مبارزه با این پیشنهاد you said last week a woman did this with the bras and underwear? I think it was like yesterday or 2 days ago that the woman went there, I think. برای مبارزه، برای تظاهرات علیه این پیشنهادی که شده، دیروز یا پریروز یه زنی با شورت و کرست رفت کنار این دیواره. What did they do to him? Did they arrest her? Did they what happened to her? I don't think they arrested her, but it caused a whole ordeal. Yeah. کلا یه سر و صدا خیلی بزرگی شد که یه زنی برای که اعتراض خودش نشون بده با شورت و کرست رفته بود کنار این دیواره و این بالاخره داریم میبینیم. یعنی مثالاش زیاده، مثالایی که میشه زد، پیشنهادایی که دارن میکنن. حالا یه مثال دیگه هم که من خودم شنیدم اینه که دارن میان تو مدرسه‌های سکولار، برای اینکه توی اسرائیل ما مدرسه‌های دینی داریم و مدرسه‌های سکولار داریم. معمولا پدر و مادرایی که دوست دارن بچه‌هاشون آموزش دینی نبینن، بچه‌هاشون رو میذارن تو کلاس تو مدرسه‌های سکولار. حالا اینا میخوان قوانینی رو تصویب بکنن که تو مدرسه‌های سکولار هم مجبور باشن درس‌های دینی ببینن. بذار اینو بپرسم از بن. I've heard that they're trying to pass laws that in secular schools in Israel it's mandatory to teach children have a religious curriculum for them as well. Is that accurate? I don't know about that as a law. I can tell you that today, well, depends where you are, but a lot of teachers feel comfortable enough to push some religious traditions and rituals to their students, and that is, people accept that and some people fight against it. But now with the new government, the new government has appointed someone called Avi Maoz to be, he should be now, I think, in charge of secular schools. I want to make sure that I'm saying it right. Let's see here, hold on. He's in charge of something called
shoot, how's it called? Hold on. I will translate what you said so far while you look for that. میگه که نمیدونم میخوان قانونش بکنن، ولی چیزی که هست اینه که کلا توی مدرسه‌های سکولار بعضی از معلم‌ها احساس میکنن که یه مقدار درباره دین و اینا درسایی رو میدن که بعضی از پدر و مادرها درباره این اعتراض میکنن، بعضی جاها اجازه میدن، بعضی جاها اعتراض هست، یعنی یه جنگی هست درباره این موضوع هم هست. ولی الان به خاطر این دولت جدید الان معلمایی که مثلا میخوان درسای دینی تو مدرسه بدن الان احساس قوت بیشتری میکنن که راحت‌تر بتونن این درسای دینی رو به دانش آموزا تحمیل بکنن. Okay. Did you Yeah. So he's gonna be the wait, I had it a second ago. Hold up. The head of the authority for the Jewish identity, and according to the what I heard about the agreements, he'll have some power over some programs in the education system. And for whoever doesn't know, Avi Maoz his thing is like the traditional family, anti-LGBT, no abortions, no inter. You said it again. So this is Ali Maoz, right? Avi Maoz, yeah, Avi Maoz. He's like all for the traditional family, meaning man, woman, children. So anti-LGBT, anti-abortion, especially let's say, mixed weddings. So a Jew and a not Jew. All that type of stuff, right? So he will have some part to play in educational programs, apparently. میگه مثلا یک شخصی رو الان کردن به اسم آوی موعظ که این شخص الان نقشش این خواهد بود که این رئیس چیز هست، این سر کارش این نه عجیب چجوری بگم هویت یهودی رو. His job is to protect Jewish identity. Is that his like actual job? He is the minister of the authority for Jewish identity. That's how the body is called, right? Okay. So شغلش اینه وزیر هویت یهودی. Why would they have a ministry for that? Okay, well, if there's مثل این میمونه که مثلا ما تو فردای ایران یه وزارت داشته باشیم به اسم وزارت برقراری هویت فارس. هویت پارس. یعنی ببینیم مثلا ما do we have a I'm assuming we don't have a ministry for an Arabic identity, right? No. Okay. No, we might have a ministry for minorities or used to be a minister to deal with the Arabic issues, but no, not Arabic identity. بچه ببین چقدر فاشیستی و چقدر فاجعه خواهد بود که ما وزارت‌هایی داشته باشیم که نقششون این باشه که تمام ایران رو بخوام بهش هویت فارس بدن در مقابل هویت کرد، هویت بلوچ، هویت عرب، هویت ترک. یعنی میخوان اینا بگن که ایران هویتش فارس، یا حتی نه در مقابل اونا، یا حتی مثلا یه وزارت داشته باشیم به اسم مثلا وزارت حفظ هویت ایرانی، مثلا یه همچین چیزی. آره. حتی این هم باشه چیز مسخره‌ایه. آره ولی اینا دیگه اصلا اینا گفتن یهودی توشن مثلا. آره. اینا حتی نگفتن هویت اسرائیلی، اونم بد میشد، ولی اینا دیگه رسما گفتن وزارت هویت یهودی. خب حالا این شخصه این نقشی که این وزارت داره، یکی از نقشاش اینه تعیین چیزهایی که تو مدرسه تدریس میشه. خب و این سرش هم آقای عوی موعظه و میگه عقاید آقای عوی موعظ اینه که علیه LGBT، علیه حقوق ترنس ها و همجنسگراهاست، علیه حق سقط جنینه و حتی علیه ازدواج های میکسته. یعنی میگه هویت یهودی
یعنی یه چیزی که هویت یهودی رو تو اسرائیل اینا بر این باور به خطر میندازه اینه که یهودی‌ها با عربا مثلا ازدواج میکنن یا یهودی‌ها با هر کسی که یهودی نیست ازدواج میکنن. اینو یه خطر برای هویت یهودی میبینن و این شخص الان شده رئیس این وزارتی که میتونه تعیین بکنه که تو مدرسه چه چیزایی یاد بگیرن. اوکی به عبارتی که داره چیز رفت اسرائیل به گا داره میره دیگه یه جورایی. بگو نبی. اینا رو اگه میشه کوتاه جواب بده. یه سوالی که یکی پرسیده آیا نقد دین یا ارتداد از یهودیت باعث میشه شهروندی رو تو اسرائیل از دست بده؟ البته من بعید میدونم ولی نه اینجوری بود اعراب اسرائیلی نداشت. ولی خب سوال okay, somebody is asking a question whether this is whether criticizing religion or criticizing Judaism or leaving Judaism would, I mean, the question is kind of okay, they're saying would make you lose your citizenship in Israel, which is no, because they're comparing it to Iran, which is like, I mean, so right. But or maybe you could answer whether would there be any consequences if you're a critic of religion of Judaism or if you leave Judaism. Currently, no. In Israel, it's pretty. Given that we have such a an ultra-religious government, Israel is actually it's good with all these like blasphemy or apostate laws. Like we don't have that here, so I can be outwardly atheistic, outwardly anti-Jewish in terms of like religion, right? Not the Jewish people, but anti-Jewish religion, and I'm fine more or less, because there were people who received like some threats to their lives, like YouTube activists who were very anti-theistic here in Israel, but it's not by the government, it's just by crazy people out on the street. میگه که نه، با اینکه ما یه دولت اینجا میتونه خیلی دینی باشه، ما همچین قوانینی نداریم. شما میتونین نقد دین بکنید، شما میتونین توی اسرائیل میتونین به طور خیلی بارزی آتئیست باشید و علیه یهودیت باشید و علیه یهودیت مثلا صحبت بکنید. اصلا خودش هم چیز داره، بن خودش کانال داره، کانال آتئیستی داره. ما کانالای یوتیوب تو خود اسرائیل داریم، اسرائیلیا داریم. ما اصلا چیز you guys, I also saw that even on TV they mock Moses. I saw ads that I saw TV comedies that mock Moses. So I remember that. Yeah. Oh yeah. We have a great one. It's called Ayodim Baim, which means the Jews are coming. And it's great. It's great. It's میگه که بله، چیزی که من خودم یادمه که خواستم ازش بپرسم که مطمئن باشم، میگم که من حتی چیز هست، برنامه‌هایی هست رو خود تلویزیون اسرائیل که اصلا دین یهودیت رو به تمسخر میگیره، حتی موسی رو مسخره میکنه و این خود تلویزیون اسرائیل اینا پخش میشه. یعنی در این حد نیست که بخوان بیان جلوی نقد دین و حتی تمسخر و حتی توهین به دین رو بگیرن، در اون حد نیست. ولی یه مثال زد از یه آتئیستای یوتیوبری که توی اسرائیل بودن که اونا تهدید جانی شدن، ولی توسط یه سری اونا خیلی یهودیت رو میزدن، ولی اونا تهدید از طرف حکومت نبود، اون تهدید از یه سری افراطیای توی کشور بود. اونا تهدید شدن ولی خود حکومت هیچ وقت. بذار ازش بپرسم آیا ممکنه به جایی برسه اسرائیل که این محدودیت ها باشه؟ Ben, do you think you would ever get Israel, like if it keeps going this path that it's going, would it ever get to a place where criticizing Judaism would be limited by law, or that's not even on the table at all? I think we're far away from that. That's not my immediate worry. My immediate worry is more about our secular rights, things like abortion, things like civil marriage, things like having buses on weekends, LGBT, all that kind of stuff. Yeah. All the greater issues. Apostatism isn't really currently a fear of mine. میگه که نه، میگه اسرائیل خیلی فاصله داره از اینکه به اونجا بخواد برسه که شما مثلا از دین خارج بشی یا دین رو بخواید نقد بکنید به مشکلی براتون ایجاد بشه. اسرائیل با اون خیلی فرق داره. میگه الان چیزایی که ما نگرانشون هستیم
حقوق سکولاریسمی هست مثل حق ازدواج. خب civil marriage, you mean like marriage outside of the religion? Yeah. Like in Israel to be recognized as married, if you're Jewish, you must marry with like the rabbinate, right? The main religious governmental body has to oversee it. There's no civil marriage in Israel. Usually people go to Cyprus or to Europe to get married and then come back to Israel. میگه مثلا حقوق ازدواج بخاطر اینکه تو اسرائیل شما مجبور هستی اگه میخوان ازدواج بکنین باید ازدواج دینی بکنین، یه ربای باید بیاد شما رو ازدواجتون بده، ازدواج بکنه، نمیدونم چیکار، ولی یعنی کسایی که میخوان عقدتون بکنه، کسایی که میخوان ازدواج غیر دینی بکنن معمولا میرن مثلا قبرس یا میرن یه جای دیگه ازدواج میکنن. میگه این مثلا این حقوق هست، یا اینکه حقوق LGBT ها، حقوق زنها برای سخت جنین، میگه اینها هست که تو خطره. و یه مثال دیگه هم حقوق اتوبوس در for Israel the Sabbath is on Saturday, right? Not Sunday. It's not. It's Saturday. So it's Friday, Saturday. Yeah. So you have no buses on Saturdays. It's just Saturdays, right? Exactly. ببین توی اسرائیل مثلا یه چیزی که هست اینه که به خاطر دیندارا شما شنبه ها هیچ اتوبوسی، هیچ راهی برای این ور اون ور رفتن ندارید. خب do you have taxis on Saturdays or is it just the buses or is it nothing? We have taxis. We don't have trains and we don't have buses unless they are like some cities manage to manage buses on weekends. Yes. ببین مثلا شنبه ها شما قطار و اتوبوس ندارین توی اسرائیل، ولی یه سری شهرهایی تونستن زور بزنن که اینو داشته باشن، ولی اکثر شهرها اینو ندارن به خاطر اینکه شنبه روز استراحت خداست و همه باید استراحت کنن، کسی نباید کار بکنه و این الان یه قانون دینی شده که مردم شنبه اینجا نمیتونن برن. خب و این مثلا سکولاریست‌ها دارن مبارزه میکنن که چرا مثلا شنبه ها میخوان بتونن اتوبوس و قطار و اینا رو شنبه ها هم باز نگه دارن که این قانون دینی بر همه تحمیل نشه. تاکسی گفت دارن. آره تاکسی رو گفت دارن. تاکسی چون تاکسی خصوصیه فکر کنم. They can control the buses and the trains because it's government run. Is that why they can control that but not the taxis? It's not that it's government run. The government I think does have to give like approval to certain companies to run, so there are multiple companies. It's not like a monopoly of it, but yeah, essentially it's you can't run like these big companies can't run their buses. Okay. آره میگه نه کلا نه اینا خصوصیه ولی بدون مجوز نمیتونن کار بکنن و دولت برایشون مثلا مجوز نمیده که شنبه ها میخوان کار بکنن. حالا شهر به شهر هم فرق داره. من یادم تل آویو که بودم مثلا شنبه ها شما رستوران راحت میتونید پیدا بکنید تو تل آویو، ولی تو اورشلیم ما داشتیم از گرسنگی، من که بودم توی اسرائیل تو شنبه داشتم از گرسنگی میمردم، هیچ جا باز نبود که بتونیم غذا گیر بیاریم، مجبور شدیم سوار ماشین بشیم بریم شهر همسایه که یه شهر عرب بود، اونجا همه نه تنها همه رستوران‌ها باز بود، تمام یهودیایی که دیندار نبودن از اورشلیم می اومدن اون شهر عربه که بتونن اونجا برن رستوران غذا بخورن و معمولا شنبه ها تو اون شهر عربه رستوراناش پر میشه چون یهودی‌ها میان اونجا برای رستوران تو شنبه ها. شهرهای دیگه رستوران هم ممنوعه، یعنی چه شغلایی آزادن؟ So in Jerusalem, I remember on Saturday I was starving to death and I couldn't find a single restaurant to eat at. But in Tel Aviv, I don't think we have that problem. Like in Tel Aviv, that you could find restaurants that are open. How is this? Is this like mandated by law? Like how is it like in Jerusalem, restaurants are not open? Like is it like? So I don't know how it is now. I think it might be done city by city. And then the cities where it's illegal to open on the Shabbat, you are fined for it, for being open. Wait, I don't in Jerusalem or in Tel Aviv as well? No, so I don't know about Tel Aviv. Tel Aviv might be actually it might be down to the city itself. But like in Jerusalem, if you want to open up, it's probably a matter of getting fined. اوکی پس به شهر به شهر فرق میکنه قوانین شهره. مثلا شما توی اورشلیم ممکنه اگه رستورانتو باز بکنی ممکنه جریمت بکنن، ولی تو تل آویو باز بکنی جریمت نمیکنن. برای همین قوانین شهر به شهر فرق میکنه. اوکی من بچه بریم وارد مسائل ایران بشیم یا سوال بپرسم؟ من یه سوال دیگه هست. یه سوال دیگه بپرس بعد میریم وارد ایران میشیم.
پرسیدن های کشورهای خارجی سوال عجیبیه ولی پرسیدن کشورهای خارجی توی این موضوع دخالت نمیخوام بکنن، دخالت میکنن یا نمیکنن مثل امریکا و دیگر کشورهای دموکرات سکولار اروپای غربی منظورش احتمالاً، و اینکه اگه دخالت نمیکنن چرا دخالت نمیکنن. Would other countries, would Western countries interfere to like fix this problem, and if they don't interfere, why wouldn't they interfere? Nah. You're saying what's going on in the government right now and the reform. منظورتون اینه که جلوی این تغییرات رو بگیرن، یعنی تغییرات دینی و اینا رو بگیرن؟ بله. Yes, مثلا یه واکنشی نشون بدن به این اتفاقات. Yes. I highly doubt anyone would interfere, like another government would interfere with this. These types of processes go on in other countries around the world, which started off as democracies, and little by little, their democratic character is being just torn apart, like Hungary, like Poland, right? Like Russia, right? These types of places where, it's in general a democracy, but little by little things are getting worse. Hungary, Russia, and what else you gave an example? Poland is also kind of on that. Now, what is happening is that a lot of investors are pulling their money out from Israel as a form of protest. Okay. This is very interesting. Okay. میگه نه ببینیم اینا دخالت نمیکنن. این بر جاهای دیگه مثلا مثال زد که این دخالت ها رو نکردن. البته من حالا یه نظر دیگه خودم دارم ولی حالا نظر بنو میگم. میگه که کلن این چیزها به طور خیلی آروم عوض میشه و یه کشوری اون هویت و شخصیت دموکراتیک بودنش رو آروم از دست میده. یعنی یه چیز مثالی هم که زد مثلا میگفت این اتفاقا برای کشورهای دیگه هم مثل پولند که میشه لهستان، درسته؟ هنگری هم میشه مجارستان، درسته؟ هنگری میشه مجارستان؟ بله. یعنی کشورهای دموکراتیک دیگه هم که مثل روسیه، لهستان و مجارستان هم آروم که هویت‌های دموکراتیک خودشونو، یعنی اون معیارهای دموکراتیک بودن خودشونو دارن دست میدن، اونا هم کسی جلوشونو نگرفت. اسرائیل هم که در این مسیر میره، اونم کسی نمیاد بیاد دخالت بکنه توی این. ولی چیزی که جالبه، چیزی که منم فکر میکنم میتونه تاثیر داشته باشه اینه که سرمایه‌دارا دارن پولشونو از اسرائیل خارج میکنن. So the investors are pulling out their money. Why would they pull out their money? As a matter of one is protest, and two is let's say when democracy falls, the economic downfall usually follows. Other Western democratic countries don't like to invest in or openly, like not countries, the citizens of other countries don't like to openly invest in non-democratic countries. I think it's that. میگه معیارهای دموکراتیک وقتی که افت میکنه معمولا اقتصاد هم باهاش افت میکنه و معمولا سرمایه‌داران این برایشون یه سیگناله که اینجا جای خوبی برای سرمایه گذاری نیست و برای همین اینجوری ممکنه یه سیگنالی به اسرائیل داده بشه که پول داره از کشورتون خارج میشه به خاطر که معیارهای دموکراتیک داره میاد پایین‌تر اینا. حالا من میرم سراغ سوالی. What do you think this is going to... First of all, what are your thoughts on the current Iran-Israel relation? And how do you think... By the way, I'm taking so much of your time. How much more time do you have? Sorry, I was... No, I'm good. Okay, yeah. So what are your thoughts... Thank you so much for that. What are your thoughts on the current climate between Iran and Israel, the current relationship? And how do you think this change, this shift in the government is going to impact that? So, to be honest, other than what they tell us as part of their fear mongering or just propaganda, we don't actually know what the relations are and can be. Right? That's why I'm here talking to you and talking to your audience. I mean, I think it's super important for us to find other circumstances to see each other as just citizens of Israel and citizens of Iran, which isn't mediated by
our governments. So I think the current situation is a matter of I don't know. I don't know what the opinion of Iranians, are on Israelis, right? Like, I'm not talking about you. I'm talking about most of Iranians. In Israel, people just view Iran as this huge enemy, and also, like, to be fair, it makes sense, right? I mean, the things that the Ayatollahs have said throughout the years were just plain either Holocaust denial or let's exterminate this country. So the only thing I know about the relations between Israel and Iran is our politicians' relations with each other. I don't have any experience of relations between Israelis, citizens, and Iranians, right? Other than, do you know the singer Rita? No. Rita is a very famous Israeli singer, but she sings in Persian. I think she's Farsi. So, so she's very famous, I think, in Iran in certain circles. Yeah, I'm not good. So other than this, yeah, I'm not good. Other than this, I don't know. Okay. And what was the second part of your question? It was the current. Let me translate this part because I'm going to forget but don't forget that. Let's get back to that. بن میگه که من نمیدونم که رابطه ما با ایران چجوریه، چون که تنها اطلاعاتی که ما داریم درباره رابطه اسرائیل با ایران از طرف دولتمون میاد که پروپاگاندایی هست که ما از دولتمون میشنویم و من نمیدونم، برای همین نمیدونم رابطه واقعی بین ما با ایران دقیقاً چجوریه. میگه و برای همینم این مهمه که ما با هم رابطه مستقیم داشته باشیم و برای همینم هست که من امروز اومدم اینجا که ما بتونیم جدا از دولتامون، جدا از حکومتامون و جدا از اینکه چیزی که حکومتامون بهمون میگن، ما خودمون با هم صحبت بکنیم که خودمون با هم رابطه مستقیم داشته باشیم و بدون پروپاگاندای حکومتامون. و من بعدش هم گفت من نمیدونم که نظر خود ایرانیان درباره اسرائیل و اسرائیلیا چیه. من فقط میدونم که چیزی که از حکومت ایران شنیدم اینه که یعنی این که بگن ایران دشمن اسرائیلیه بر اساس چیزایی که از حکومت ایران شنیدیم این منطقی به نظر میاد، به خاطر اینکه این آیت الله ها میان میگن که اون هولوکاست اتفاق نیفتاده، هولوکاست رو رد میکنن و میان میگن که میخوان اسرائیل رو نابود بکنن و بر اساس این چیزا خب نتیجه میگیریم که حکومت ایران علیه اسرائیله، ولی در نظر مردم چیزی نمیدونه، خود نظر مردم ایران چیزی نمیدونه و تنها فقط رابطه بین حکومت اسرائیل رو با حکومت ایران میدونه. ولی آره روی اینم تاکید کرد که ما باید بتونیم مستقیم با هم صحبت بکنیم که جدا از رابطه‌ای که حکومت‌هامون با هم دارن، ما مردم ایران و مردم اسرائیل خودمون با هم رابطه مستقیم جدا از اون حکومت‌ها داشته باشیم. Okay, now can you tell me how do you think this whole changing government is going to affect the relationship? Honestly, now I'm not an expert neither on foreign affairs nor on security concerns. But to me, I don't think it'll change very much at all. Iran will still be the threat of Iran will still be wielded as this something we need to fear. So we can't vote for a left-wing government. Iran will destroy us. I view the whole Iranian issue as a sort of red herring. To be honest, I think that even if we have the most left-wing government possible here in Israel, I don't think anyone will just lie down and surrender if someone wants to threaten us with nuclear bombs. I don't think that's a reality. Our physical safety is important whether you're on the left or on the right. So maybe things like LGBTQ and secularism, right, and liberalism are only important for left-wing, not right-wing, but safety, our lives, is something that is important for everyone. So I don't think it really matters which government is here. I think all governments are going to be strong against the threat of Iranian government of what they say they want to do. I think that having such a government damages our international image. So it might make it a bit difficult
to create bridges in a sense. Create. And also, for example, the Abraham Accords, it's going to threaten that, isn't it? Well, no, not necessarily. The Abraham Accords, I think they were even they were even done by Benjamin Netanyahu himself, if I'm not mistaken. Yes, which means he's right wing. So I don't think it'll. But it's not. Not as right wing. Yeah. He wasn't as the government wasn't as right wing, but I don't think it will endanger that. The reason why I assume they could endanger that is because they said that this is going to endanger that. Like the Arab countries, they said it, and I'm assuming because it's already very. Yeah. It's already very because the Gulf Arab countries have to sell this to their population, and this is a very hard sell because they're very anti-Semitic. And now it's going to be even harder to sell it to their own population, given that how anti-Arab these parties are. So it's just going to make it so much more difficult. For example, Netanyahu was looking forward to normalizations of relationship with Saudi Arabia, but now with this far-right government, Saudi Arabia is going to look really bad to its own people if now, of all times, if it actually normalizes relationship with Israel. So that's the problem. Yeah, definitely. So on our side, I don't think it'll endanger the Accords, but yes. So I'm assuming that on their side, it might endanger it. I guess that maybe they'd have to have a better selling point, like leverage in this. So maybe they'd say, all right, it's a very right-wing government, but we're super against Iran. So that's how they sell it to Saudi Arabia. But the government is more anti-Iran than Israel, but the people over there are more anti-Israel than anti-Iran. So that's why it's hard. And that's why it might affect Iran relationship, because it's going to make it more difficult for Israel to find allies against Iran. So that's the It might. Okay, so بچه پس ببینید میگه که توی حکومت‌های راستگرا توی اسرائیل معمولاً از وقتی حرف از ایران میزنن، به خاطر این حرف از ایران میزنن که میگن به چپگراها، به حزبای چپ رای ندین. اگه یه حکومت چپ، اگه ما یه دولت چپ داشته باشیم، ایران ما رو نابود میکنه، ایران میاد داغونمون میکنه. برای همین هیچ وقت این تهدیده، یعنی برای همین میگن مردم رو میترسونن که به یک دولت چپ رای ندن. ولی بن میگه من به نظرش خیلی غیر منطقیه، به خاطر اینکه فکر نمیکنه که اگه یه روزی اسرائیل یه دولت چپی داشته باشه به این معنی هست که اگه ایران بخواد حمله بکنه اینا فقط میشینن نگاه میکنن و هیچ کاری نمیکنن، یا که اگه ایران بخواد عصبی بشه اینا هیچ واکنشی نشون ندن. میگه که به خاطر اینکه امنیت فیزیکی ما همیشه برای همه مهمه. مثلا حقوق LGBT ها یا حقوق زن ها ممکنه برای یه دولت چپ مهم باشه و برای یه دولت راست مهم نباشه و با همسر این چیزا اختلاف نظر داشته باشن، ولی این امنیت اسرائیلیا برای همه دولت‌ها چه چپ چه راست براشون یه اولویتی خواهد بود. برای همین میگه این فقط یک دروغه، این یک ترسه که بیان به چپ‌ها رای ندیم برای اینکه ایران میاد ما رو میخوره. این فقط یک تاکتیک ترسه و هیچ بیسلسه، یعنی هیچ چیزی پشتش نیست. میگه که حالا میگه این یه تاثیر دیگه هم که میتونه داشته باشه اینه که این حکومت، این دولت راست کاری که میکنه اینه که اعتبار اسرائیل رو توی عرصه بین‌المللی کاهش خواهد داد و این باعث میشه که اسرائیل توی آبروش مثلا توی عرصه بین‌المللی بره و اعتبارش بیاد پایین و این میتونه اسرائیل رو ضعیف بکنه و سخت میکنه برای اسرائیل که بتونه پل‌هایی بسازه بین اسرائیل و حکومت‌های دیگه. یعنی باعث میشه که اسرائیل نتونه همکاری بکنه با کشورهای دیگه، به خاطر اینکه الان یه حکومت راستگرای افراطی شده. و نکته آخری هم که من اشاره کردم، چون گفتش که روی بن پیشنهاد کرد که روی رابطه با ایران خیلی تاثیر نمیذاره، ولی من پیشنهاد کردم که به طور غیر مستقیم میتونه تاثیر بذاره، چون که ببینین این حزبای راستگرایی که الان وارد این ائتلاف شدن خیلی تمرکزشون مثل نتانیاهو رو ایران نیست، تمرکزشون مشکلات داخلیه. برای همین خیلی من توی 2 تا بحث کردم، هر دو تا اسرائیلی که تا درباره موضوع باشون برنامه داشتم، الان به فارسی قبلا به انگلیسی،
جفتشون گفتن که نه، فکر کنم روی سیاستاشون با ایران تأثیری نخواهد گذاشت. ولی من یه پیشنهاد کردم که میگم نه، به طور غیر مستقیم اونجا هم این پیشنهاد کردم، الان هم این پیشنهاد کردم و بنم پذیرفت پیشنهادمو، که فکر کنم روی سیاست روی ایران یه تاثیرهای غیر مستقیمی داره، به خاطر اینکه الان این حزبای به شدت راستگرا کار نتانیاهو رو برای این قراردادهای ابراهیمی، یعنی برای این صلح ابراهیمی با کشورهای عرب سخت‌تر میکنه، مخصوصا که اسرائیل میخواست نرمالیزه بکنه رابطه‌شو با امارات متحده، با قطر، با بحرین و میخواست همینجوری جلو بره تا برسه به خود عربستان سعودی. و عربستان سعودی که با اسرائیل متحد هست ولی پشت پرده با هم همکاری میکنن و میخواستن دیگه رسما این رابطه‌هاشون رو با هم نرمالیزه بکنن. ولی الان خیلی سخت داره میشه، چون که اسرائیل مردمش، میگم عربستان و این بقیه کشورهای عرب، مردمشون به شدت شاکی هستن از حکومتشون که اینقدر رابطه خوبی با اسرائیل داره و این الان اونا رو هم شاکی تر میکنه و کار عربستان رو برای نرمالیزه کردن رابطهشون رو با اسرائیل سخت‌تر میکنه. و کلا اسرائیل میخواست با کشورهای عرب یه اتحادیه تشکیل بده علیه ایران و الان یه حکومت به شدت عرب ستیز ما داریم توی اسرائیل، این اتحاد بین اسرائیل و کشورهای عرب کار سخت‌تری میشه برای فروختن این به مردم این کشورهای عرب، کار سختی میشه برای این کشورهای عرب. و عربستان هم اگه میخواست یه روزی نرمالیزه بکنه این رابطه‌شو با اسرائیل، الان دیگه خیلی سخت‌تر میشه که بیاد بگه که الان دیگه بیاد این کارو بکنه با یه حکومتی که وزیراش رسما و علنا ضد عرب هستن، بیاد با این حکومت مثلا یه اتحادی داشته باشه. چون این کار سختی میشه، تشکیل یه اتحاد علیه ایران این هم یه مقدار مشکل شده، به خاطر همین میتونه تاثیر غیر مستقیم روی رابطه اسرائیل با ایران داشته باشه. اوکی بچه، سوال دیگه ای دارین؟ بذارینم توی لایو چت هم اینجا هست. من سوالی نمیدونم. اوکی خب پس اگه سوالی نیست بچه، اگه میشه اینو روی یوتیوب لایک بکنین، چون من اسرائیلیای دیگه هم هستن که دعوت کردم بیام صحبت بکنن. اگه خواستیم برم دوباره میتونم بیارم. من فکر میکنم این خیلی کاربرد داره که ما ایرانی های آتئیست و اسرائیلی های آتئیست اینجوری با هم رابطه های برقرار بکنیم. و به نظر من بنم درست میگفتش که رابطه‌ای که بین حکومت ها هست و این دشمنی‌هایی که وجود داره، ما برای اینکه بتونیم این منجر به دشمنی بین مردم این کشور نشه، رابطه مستقیمی اگه داشته باشیم، به نظر من میتونیم اینا رو کاهش بدیم. برای همین لطفاً اگه فکر می‌کنین این نوع برنامه کاربرد داره، این ویدیو رو حتما لایک بکنید و شیر بکنید، کامنت بذارید، پیشنهاد بدید. کامنتاتون باعث رشد کانال میشه، برای همین حتما کامنت بذارید. و کسایی هم که هیبرو بلدن برن این کانال بنو لطفاً فالو بکنن و سابسکرایب بکنن. من اینجا دوباره روی صفحه دوباره براتون کانال بنو میذارم. اینجا مردم مثلا نشونتون بدم تماس میگیرن با این کانال، خب، و صحبت و سوال مردم اسرائیلی که مثلا نمیدونن آتئیسم چی هست و چرا مردم آتئیست میشن و نظرهای دینیش، مثلا نظرشون درباره دین چیه و چرا مثلا دین ستیز هستن، اینا رو زنگ میزنن تو این کانال میپرسن و اینا پشت تلفن جواب میدن. یه ذره شبیه همون کانال Atheist Community of Austin آمریکا هست که مدی لاهنتی یه مدت روش کار میکرد، شبیه اونه. این مردم مثلا این تلفن‌ها رو زنگ میزنن، مردم اسرائیل زنگ میزنن و از این کانال میپرسن که چرا شما بی خدا هستید، بعد میان مثلا برهان‌های اثبات وجود خدا رو میان استدلال میکنن، میان بحث میکنن و اینجوری. این کانال خیلی خوبیه دیگه، باعث میشه که بی خدایی اگه کسی بخواد بدون مردم چرا بی خدا هستن توی اسرائیل از این همچین منبعی بتونن استفاده بکنن. اگه شما توی ایرانی هستین که توی اسرائیل هستین، برین سابسکرایب بکنین، براشون هم یه پیغام بفرستین که توی کانال Atheist Republic جمهوری بی خدایان با کانالشون آشنا شدین که بنم بدونه که اومدی جا یه تاثیر مثبتی هم براشون داشته. اوکی خب پس بچه ما اگه بحث دیگه نیست ببندیم و تا بریم. ما رو اینجا فالو، قاسم این روز اینجاست، برای من به همه بگم که لطفاً قاسم رو هیچکی فالو نکنه ولی منو فالو بکنید، نویدم فالو بکنید و تو اتاق ما هم باشین.
و روی اگه رو کلاب هاوس هستین حتما روی یوتیوب ما هم بیاین و روی یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید. ببندیم اتاق بچه‌ها. بذار از برم بپرسم بن do you have بذار از برم بپرسم چیز دیگه میخواد بگه قبل از اینکه بریم. Ben, do you have any so we're thank you so much for your time. We really appreciate you being here. This was amazing. We learned a lot. Is there anything else you want to say before you leave? Yeah. So first off, thank you very much for having me here. The first thing is that my opinions, whether educated or uneducated, are mine and mine alone. So they don't represent anyone else on the Atheist Line or in any program that I am affiliated with, nor do they represent necessarily the majority of Israelis. And because of this very important point, I think that it is very important that either you have more people on here with diverse viewpoints, or that they do their research and try to reach out and meet more Israelis, because I might think certain things and other people might think other things, and basing their knowledge of Israelis based on just a few people would be not so accurate. So please go out and meet more and do more of these meetings, because as I said, other than the propaganda between our countries, I don't know, and other than you, I don't know any Iranians who aren't like Israelis, Jewish. So we need more of these international meetings. میگه اول خواست تشکر بکنه که دعوتش کردیم اینجا و بعد خواست بگه که باید به شما اخطار بدم که نظراتی که من اینجا دادم فقط نظرهای منه و نظر شو من نیست و نظر بقیه کسایی که توی این شوش هستن Atheist Line نیست و حتی نظر اکثر آتئیستا هم اکثر اسرائیلی‌ها هم نیست، میتونه نباشه. خب و ما برای اینکه تصویر بهتری داشته باشیم از این که واقعیت چیه باید صحبت‌های بیشتری بکنیم، نه فقط با بن بلکه با اسرائیلی‌های بیشتری، و هیچ وقت خوب نیست که شما نتیجه گیری بکنیم به خاطر صحبت‌هایی که فقط با یک اسرائیلی کردید. شما باید منابع اطلاعاتی گسترده‌ای داشته باشید. نتیجه گیری فقط بر اساس یک منبع کار اشتباهیه و برای همین به ما پیشنهاد میکنه که این بحثا رو بیشتر بکنیم، آدمای دیگه هم از اسرائیل دعوت بکنیم و اگر هم این کار رو نکردیم کسایی که دارن این برنامه رو نگاه میکنن سعی کنن برن با اسرائیلیا خودشون آشنا بشن، با اسرائیلیای بیشتری صحبت بکنن. میگه خودش هم گفتش که من که ایرانی‌ها رو نمیشناسم، خیلی ایرانیای دیگر رو نمیشناسم و برای همین مهمه که این صحبت‌ها رو ما ادامه بدیم و این صحبت‌های بین المللی بین کشورهای مختلف بین آدماش کاربرد داره و داره پیشنهاد میکنه که ما از این برنامه‌ها بیشتر داشته باشیم، چون این کاربرد داره که از هم دیگه یاد بگیریم. اوکی، عالی بود، چه خوب بود. Okay, thank you, Ben. I just want to thank you on behalf of everybody that benefited from everything you said here, and hopefully you enjoyed your time here. I don't know. I know when I'm translating, it's like kind of hard to just sit there and just wait for yeah. No, it's been great. It's been great. Honestly, I've even looked at the comments on YouTube and used Google Translate just to see what people are talking about. Google Translate probably butchers it a lot, but I mean it's really nice to see so many people out here and interested in these conversations, and I thank you for doing this. اوکی. بن داشت بچه کامنت های یوتیوبی که گذاشتین، بن داشت اینا رو وسط برنامه داشت رو گوگل ترنسلیت داشت ترنسلیت میکرد که ببینه شما دارین چی میگین، برای اینکه خیلی کنجکاو بود که نظر شما دربارش چیه و داره از شما تشکر میکنه به خاطر نظرات مثبتتون و حمایتی که دارید میکنید. ممنون که مؤدب بودید پس تو لایو چت یوتیوب، اگه آبرومون نبردید دستتون در نکنه. Okay, Ben, I'm not going to hold you anymore, so again thank you again, and yeah, so keep in touch. Thank you so much, Armin. All right. Bye. Okay. Let me just wait a second. I'm going to end this show. بچه‌ها فعلا خدافظ. نه، ابلیس حافظ همه شما. اتاقم اگه میشه روی نوید میبندی یا من ببندم رو کلاب هست؟ نه من میبندم. دوستان فعلا ابلیس حافظ همه شما.